حالا ما میخوایم در مورد ژنتیکس، ژنوتایپ و فنوتایپ صحبت کنیم که اینا بیس همه بحث بایوانفورماتیکس ماست. انسان ها از 23 تا پیر آف کروموزوم، جفت کروموزوم درست شدن که کل دی ان ای ما تو این کروموزوم ها هست و تو هر سلول بدن ما این کروموزوم ها در هسته این سلولا وجود داره. ما در واقع دی ان ای ما تشکیل شده از 3 بیلیون پیر آف نیوکلیوتاید که این نیوکلیوتاید ها 4 نوعن، A و C و G و T و این نیوکلیوتاید ها 2 به 2 به هم وصل میشن، یعنی C به G وصل میشه، T هم به A وصل میشه و ترکیب ایناست که در واقع تعیین میکنه که ما مثلا چه رنگ پوستی داشته باشیم یا چشممون چه رنگی باشه یا چه بیماریایی بگیریم، حتی در این حد که مثلا چاق باشیم، لاغر باشیم و خیلی خصوصیات ما همه از این در واقع دی ان ای ما ناشی میشه. دی ان ای ها مسئول درست شدن پروتئینای بدن هستن و این پروتئینان که در واقع کاراکتریستیک های یعنی بیولوژی بدن ما رو درست میکنن. حالا در تقسیم سلولا ممکنه که گاهی بعضی از این نیوکلیوتایدها تغییر پیدا کنن، یعنی ممکنه که مثلا دی ان ای ما مثلا یک تیکش تی به ای چسبیده باشه و بعد از اینکه سلول تقسیم میشه یهو مثلا به جاش سی به جی بشینه اونجا و به این تغییر میگن میوتیشن یا به عبارتی میگن در واقع سینگل نیوکلیوتاید پالیمورفیزم یا SNP و این SNP هاست که باعث میشه تغییرات به وجود بیاد در مرحله تکامل. واسه همین تغییر همه آدما توی این SNP ها هستن، توی این تغییرات در واقع میوتیشن هایی هستن که به وجود میاد. ما بالای 99% آدم در واقع دی ان ای مون مثل همه انسان ها بالای 99%شون مثل همه و حتی مثلا انسان با موز کنم مثلا 70% دی ان ایش شباهت داره، با میمونا فکر کنم بالای 90%. اما یعنی میخوام بگم همه اختلافات تو همون در واقع 1% یا زیر 1%یه که همه اختلاف انسان ها که بین این در واقع دی ان ای یا تو این اسنیپایی که به وجود میان. حالا ما اینجا یه تیکه ویدیو رو نشون میدم که در واقع مثلا شاید بهتر از من بتونه توضیح بده. DNA is the instruction manual for how to build life. From animals to plants to humans, it defines us all. Information is stored in DNA using 4 types of molecules, which come in pairs. We have billions of these pairs. DNA folds itself into paired packages called chromosomes, which are stored in the nucleus of cells. Each species has a different number of chromosomes. Humans have 46 chromosomes, which contain our genes. Genes act as instructions for molecules called proteins. In humans, genes vary in size from a few hundred DNA bases to more than 2 million bases, and we have an estimated 20,000 to 25,000 of these genes passed during reproduction. Each person has 2 copies of each gene, one inherited from each parent, and most genes are the same in all people except for a small number of genes being slightly different. These small differences contribute to each person's unique physical characteristics, varying from height, color, and personality traits. Some genes are dominant and some are recessive. Dominant genes are more often expressed as observable characteristics, while recessive genes are often masked by dominant genes. The recessive genes are expressed when inherited from both parents. While we share 98% of our DNA with bonobos and chimpanzees, we don't quite look alike because that 2% equals thousands and thousands of different genes. And while all humans share over 99% of our DNA with each other, what we don't share is what makes us unique in our own way. خب پس نکته دیگه که تو این ویدیو اشاره شد بهش بحث در واقع جینز بود که جین اون قسمتی از کروموزومه که در واقع پروتئین رو میسازه و که ما بیش از 20,000 در واقع جینز داریم
یعنی اینکه قسمت زیادی از دی ان ای، شاید 90% مثلا دی ان ای در واقع به طور مستقیم هیچ پروتئینی رو نمیسازه که حالا اونا تو بحث اپیژنتیکس و اینجور چیزا وارد میشن. خب حالا ما دو تا موضوع داریم به نام ژنومیکس و اگزومیکس که فرق اینا اینه که وقتی که صحبت از در واقع ژنومیکس میشه، یعنی ما میخوایم کل دی ان ای رو سیکونس کنیم و کل دی ان ای رو بتونیم بکشیم بیرون. همونجوری گفتم ما 3 بیلیون در واقع پیر آف نیوکلیوتاید داریم، یعنی صحبت از 3000 مگا بیس، به این پیر میگن بیس، پس 3000 مگا بیسز وجود داره. وقتی صحبت از اگزومیکس یعنی ما فقط جینا رو میکشیم بیرون، یعنی فقط اون قسمت هایی که مربوط به درست شدن پروتئین ها هستن به طور مستقیم میکشیم بیرون که اونا حدود 30 مگا بیسزه. از طرف دیگه ما صحبت از 20,000 تقریبا جینز میکنیم و ورییشن این 20,000 جینز حدود 5 میلیون اسنیپه، در صورتی که اگه ورییشن کل دی ان ای رو نگاه کنیم حدود 30 میلیون در واقع اسنیپه. و حالا اگه ببینیم سایزی، مثلا اگه بخوایم کل ژنومیکس انسان رو بررسی کنیم، یه انسان حدود 200 گیگابایت دیتا جنریت میکنه با فرض اینکه ما 38x کاورج داشته باشیم، یعنی به عبارتی 38 بار این دی ان ای رو سمپل گرفته باشیم به خاطر اینکه دقت ژنومیکسمون بره بالا. در صورتی که اگه فقط بخوایم اگزومیکس کنیم، یعنی فقط بخوایم بحث قسمت جینا رو بررسی کنیم، اون موقع سایز دیتامون میشه 7 گیگابایت با فرض اینکه 40x کاورج داشته باشیم. واسه همینجور که میبینین اگه ما فقط جینا رو بخوایم بررسی کنیم، هم سیکونس ارزون تره، هم سایز دیتا کوچیک تره، اما خب ما قسمت زیادی از دی ان ای رو اینجا، شاید 90% دی ان ای رو کاملا ما ایگنور کردیم، کاملا در واقع بررسی نکردیم و کاورش نکردیم. حالا من فکر کنم مثلا کل ژنومیکس مثلا حدود شاید $10,000 یا تو اون رنجه، در صورتی که مثلا اگزومیکس واقعا حدود چند صد دلاره، مثلا شاید مثلا $500 با $500 میشه مثلا اگزومیکس رو انجام داد. خب این یه گراف خیلی معروفه که نشون میده که در چند سال گذشته، یعنی حدود مثلا 15 سال گذشته، با چه سرعتی کاست ژنومیکس اومده پایین که بسیار سریعتر از مورز لاه که قانونیه که ما در واقع میگیم در واقع کامپیوترها پیشرفت میکنن. یعنی به عبارتی اولین ژنومیکسی که اتفاق افتاده حدود 3 بیلیون دلار قیمتش بوده و الان ما داریم میریم به سمت اینکه کل ژنومیکس رو بتونیم با $1,000 در واقع انجام بدیم. به احتمال زیاد این کار تو 1-2 سال آینده اتفاق میفته. و بالاخره استفاده اصلی که ژنومیکس داره تو بحث پریونتیو و پرسونالایز مدیسینه که ما بتونیم در واقع قبل از اینکه یه بیماری شروع پیدا کنه یا یه بیماری عوارض خودش رو نشون بده در آدم، بتونیم تشخیصش بدیم و بتونیم ازش جلوگیری کنیم. چیزی که الان باعث شده که مثلا کاست قیمت درست شدن یه دارو حتی برسه به بالای $2 بیلیون به خاطر در واقع اینکه ما مجبوریم این داروها رو روی در واقع به صورت تارگتینگ نمیتونیم اینا رو تست کنیم، باید در واقع کلی استادی انجام بدیم رو کلی آدمای مختلف. نوعی داریم با ترای اند ارور ما دواها رو در واقع میسازیم و اختراع میکنیم، در صورتی که به کمک ژنتیکس شما میتونید خیلی تارگتینگ در واقع دارو رو درست کنین، چرا که میدونین که کدوم قسمت دی ان ای باعث درست شده، باعث مثلا سرطان میشه یا باعث یه بیماری خاصی میشه و میتونین دارو رو طوری درست کنین که فقط باعث شه که اون پروتئین خاص درست شدن اون پروتئین خاص مختل بشه و به این وسیله قیمت دواها، تولید دواها و به شدت پایین میاد. حالا این پروسس در واقع تیپیکال بایوینفورماتیکس رو نشون میده که و به خصوص بحث دی ان ای سیکونسینگ
که اینجا نشون میده که ما اول در واقع سمپلی از خون یا بزاق دهن میگیریم، بعد اینو اول با دی ان ایش رو جدا کنیم که این یه پروسسیه بهش میگن اسی دیولپمنت و همینجور که میبینین شرکت‌های زیادی درست شدن که کمک میکنن به اینکه این پروسس در واقع خیلی راحت انجام بشه و با قیمت پایینی انجام بشه. بعد از اون وقتی که دی ان ای رو تونستیم جدا کنیم، اون موقع دی ان ای وارد دستگاهی میشه به نام دی ان ای سیکونسر که این دستگاه مسئول اینه که اون نیوکلیوتایدها رو تشخیص بده که الان معروف ترینش ایلومینا است، بعد لایف تکنولوژی و مثلا یا استارتاپی که من قبلا توش کار میکردم به نام جنپسز که امیدوارم به زودی در واقع دستگاهش رو وارد مارکت کنه. و میگم کاست این دستگاه ها از چند ده هزار دلار شروع میشه تا میلیون دلار. بعد از اون وقتی که دستگاه سیکونس شد، حالا دیگه تمام این قضیه دیگه دیتا پروسسینگه، بلکه همه چی تبدیل به دیتا شده. حالا این دیتا ها باید در واقع بیس کالینگ روش انجام بشه، باید وریشن روش انجام بشه و اینا، و این در واقع میشه یه کاری که کاملا یه بحث کامپیوتیشناله و عمدتاً چون احتیاج به کامپیوترهای خیلی قوی داره و حجم مموری خیلی بالایی میخواد و کامپیوتیشنهای بالایی میخواد، لیدر این کار الان واقعاً گوگل و مایکروسافت هستن. و همچون که میبینین گوگل یه در واقع پلتفرمی داره به نام گوگل جنومیکس، مایکروسافت توی بحث کلاودش یا آژور در واقع کاملا یه پلتفرم جنومیکس رو انداخته، و یا خود ایلومینا که در واقع یه پلتفرم کلاودی داره به نام بیس اسپیس. وقتی که این پروسس انجام شد، ما به قسمت نهایی این قضیه میرسیم که واقعا ما میخوایم حالا از این اطلاعات استفاده شده بتونیم به مریض بگیم که شما چقدر محتملی که یه بیماری رو بگیری، یا اینکه بتونیم توی فارماسیوتیکال از این اطلاعات استفاده کنیم و دارو درست کنیم، داروهای تارگت شده و پرسونالایز مدیسین درست کنیم. و در واقع به این کار میگن مثلا یه سری پروسس کیوریشن وجود داره که شما کوریلیت میکنین این دی ان ای رو به بیماری‌های مختلف، به فینوتایپ‌های مختلف، و آخر سر تبدیلش میکنین به یه ریپورتی که بتونین به مریض در واقع ادوایس پزشکی بدین. که این تیکه هم چون میبینین تعداد زیادی شرکت تو این زمینه سولوشن‌های مختلف رو دیولپ کردن.